عزیزم سلام. خیلی از من سوال پرسیدین که یا نگرانیتون این بوده که آیا پریود من منظمه یا همه فکر میکنن که پریوداشون نامرتبه. یه تعریفی بهتون میدم خیلی آسون و ساده متوجه بشید آیا پریود شما جزو پریودهای مرتب هست یا نه. اولا سیکل پریود در آدم‌های مختلف فرق میکنه. حتی ممکن در یک خانواده 2 تا خواهر کاملا با هم متفاوت باشن. فاصله معقول که جای نگرانی نداره برای پریودها یک فاصله 21 روزه تا 35 روزه است. یعنی چی؟ یعنی از روز اول این پریود تا روز اول پریود ماه آینده از 21 روز تا 35 روز طول بکشه. یادتون باشه اصلا لزومی نداره روز پریود در هر ماه یک روز خاصی باشه. به من میگین ما قبلا 24 به 24 پریود میشدیم، الان اینطوری نیست. ببینید اگر حتی شما یک سیکل خیلی درسته 28 روزه داشته باشید، معنیش اینه که مثلا 15 اردیبهشت پریود میشید، 12 خرداد پریود میشید، 9 تیر پریود میشید، 6 مرداد پریود میشید، 3 شهریور پریود میشید و 31 شهریور پریود میشید. این تازه دیگه ته یه دونه پریود مرتب و منظمه. اما خیالتون رو راحت کنم، اگر شما هر ماه پریود میشید ولی 3-4 روز جلوتر از تاریخ قبلیه یا 3-4 روز 5 روز 6 روز حتی بعد از تاریخ قبلیه یعنی عقب میفته، باز این خوبه، یعنی هیچ جای اشکالی برای شما نداره و نگران نباشید. بنابراین پریود اصلا لازم نیست که توی یک روز خاصی باشه. به فاصله چند روز این طرف اون طرف ممکنه این اتفاق بیفته. به خصوص در سنین بعد از 45 سالگی ممکنه پریودها فواصلش کوتاه بشه. یعنی اگر قبلا سیکل شما 28 روزه بوده، یعنی از روز اول این پریود تا روز اول پریود ماه آینده 28 روز طول میکشیده، الان ممکنه این سیکل 25 روزه، 24 روزه، 23 روزه باشه. اگر پریود شما خیلی فاصله کمتر از 21 روز داره، یعنی از روز اول این پریود تا روز اول پریود ماه آینده خیلی کمتر از 21 روزه، شما نیاز به مداخله درمانی دارید. ولی توی یک رنج 21 تا 35 روز ما نگرانی نداریم. یک جای دیگه هم باز این اتفاق ممکنه بیفته، اونم سالهای اولیه بلوغه. تو 2 سال، 3 سال، 4 سال، حتی بعضی تکستا میگن تو 5 سال اول بعد از بلوغ سیکل نامرتبه. به جز در مواردی که یک دختر خانم جوان مرتب پریود میشه به فاصله‌های خیلی کوتاه و ما نگران کمخونی هستیم و درمان میکنیم، یا اینکه خیلی چاق شده و این فاصله کلاً به هم ریخته، از اون طرف ما اول تاکیدمون روی تصحیح در واقع لایف استایل یا مدل زندگی که هست که این چاقی در واقع جلوش گرفته بشه. در بقیه موارد باز تاکید میکنم اگر دختری داری در سن بلوغ پریوداش کمی نامنظمه، اینقدر به این بچه در واقع داروهای مختلف ندین، اجازه بدین طبیعت روند خودش رو طی بکنه. بنابراین اصلا لازم نیست پریود یک روز خاص باشه و در فاصله 21 تا 35 روز مشکلی ما نداریم باهاش. یک داستان وجود داره در مورد خانم هایی که شکر خدا این روزها مد شده همه باید روز تخمک گذاریشون رو بلد باشن برای بارداری. من نمیدونم چرا بارداری یک روند تصادفیه که اتفاق میفته، اگر بخواد اتفاق بیفته اون هم باز یک فرمول داره که خدمتتون گفتم. در واقع تخمک گذاری شما همیشه همواره 2 هفته قبل از پریود ماه آینده خواهد بود. اونهایی که پریودشون مرتبه میتونن حدس بزنن، اونهایی که پریودشون نامرتبه نمیتونن حدس بزنن. اگر لازمه که بدونید ما با بعضی محاسبات و با بعضی سونوگرافی ها به شما کمک میکنیم. باور کنید خیلی وقتا اصلا لازم نیست بدونید که کی تخمک گذاری میکنید، بارداری روند خودش رو پیدا خواهد کرد. یادتون باشه بسیاری اوقات بچه شما بیمار نیستید، مشکلی ندارید، فقط آگاهی نداریم. آگاهی پیدا کنید نگرانیمون کمتر بشه. یه مبحث خیلی خوبم راجع به PCO ها دارم، اولین فرصتی که بتونم وقت داشته باشم براتون خواهم بود. خواهش میکنم ویدیو رو ذخیره کنید، به دوستانتون که این نگرانی رو دارن ویدیو رو بفرستین تا با خیال راحت‌تر در حد امکان و با شهامت اگر بلدیم از زندگیمون لذت ببریم. میدونم کار آسانی نیست اما امکان پذیر هست. متشکرم.